3 قرن بعد از حمله اعراب به ایران، ابوالقاسم فردوسی در طوس به دنیا آمد. مردی که شاید بتوان او را بزرگترین چهره تاریخ ایران زمین نامید. سالها بعد فردوسی دنباله کار دقیقی را گرفت. کسی که بر اساس داستان‌های شفاهی اسطوره‌ای ایرانی شروع به سرودن شعر کرده بود، اما در جوانی کشته شده و کارش ناتمام مانده بود. فردوسی با استفاده از 1000 بیتی که دقیقی سروده بود، سرایش شاهنامه را شروع کرد. شاهنامه بین 30 تا 35 سال زمان برد و سال 400 هجری تمام شد. شاهنامه با آغاز جهان و داستان‌های اسطوره‌ای شروع میشه، با ورود رستم و نبرد با تورانیان حماسی میشه و در نهایت با روایت دوره ساسانیان وجه تاریخی به خودش میگیره. پس شاهنامه رو میشه به 3 بخش تقسیم کرد. بخش اول دوره پیشدادیان، یعنی آغاز جهان و پادشاهانی که به انسانها لباس پوشیدن و آداب زندگی یاد دادند. بخش دوم دوره حماسی، یعنی آمدن سلسله کیانیان و در کنارشون افراد حماسی مانند رستم که مرتب در حال حفاظت ایران در برابر تورانیان بودند. بخش سوم دوره تاریخی، یعنی روایت کردن دوره ساسانیان که از این بخش میتوان به عنوان متن تاریخی هم استفاده کرد. داستان‌های شاهنامه بر مبنای فر و شکوه سروده شده و به نوعی روایتگر تاریخ اساطیری ایرانه. شاهنامه یکی از پایه‌های اساسی نگهداشت زبان فارسیه، چون یکی از انگیزه‌های فردوسی در نوشتن شاهنامه مسئله هویت ایرانی بود. در دوره‌ای که زبان عربی به شدت هجوم آورده بود، اگر فردوسی نبود ممکن بود زبان فارسی برای ما آیندگان کمرنگ یا ناپدید بشه. ما هویت خودمون رو مدیون زبان فارسی و زبان فارسی رو مدیون فردوسی هستیم. در ادامه به معرفی چند نفر از پهلوانان شاهنامه می‌پردازیم. رستم قهرمان داستان و پهلوانان ایران بود از اهالی سیستان که به خاطر جثه درشتش روش تولدی غیرعادی به نام رستمزا یا رستمانه داشت. رستم و اسب چابکش رخش ماجراجویی‌ها و دلاوری‌های بسیاری داشتند که مهمترینش 7 خان رستمه و در انتهاش هم دیو سپید رو میکشه. رستم در پرورش مهارت‌های رزمی سیاوش اصلی ترین نقش رو داره و در بخش دیگر از داستان ناجی ملت ایران میشه و افراسیاب رو از خاک کشور بیرون میکنه. پایان کار رستم و رخش در راه بازگشت از 7 خان و وقتی که شغاد برادر ناتنی بدذات رستم براش دام میذاره. اسفندیار فرزند گشتاسپ، پهلوانی ملطوف به فر ایزدی بود که توسط زرتشت در آبی مقدس خوابید و رویینتن شد. با گذر از 7 خان، رویندژ فتح‌ناپذیر رو گرفت و به تشویق پدر عازم سیستان شد تا رستم رو اسیر کنه و به بلخ ببره. اما به دست رستم کشته شد. سیاوش جوان زیبارویی بود که با پدرش کیکاووس و نامادریش سودابه زندگی میکرد. جوانی پاک‌نیت که برای آموزش‌های جنگی به زابل نزد رستم رفت. به خاطر رد کردن پیشنهاد بیشرمانه سودابه با بدگمانی شدید پدرش مواجه شد، اما از راستی آزمایی سخت پدرش که ورود به شعله‌های بزرگ آتش بود سرفراز بیرون اومد. اما کینه سودابه نهایتاً دست به دست دسیسه چینی‌های درباریان داد و باعث جوانمرگی سیاوش شد. بیژن تک پسر پهلوانی به نام گیو و بسیار خیره‌سر، بی‌فکر و اهل چالش بود که شبی در بزم کیخسرو داوطلب شد به ارمان بره و شهر را از گرازهای مهاجم نجات بده. گیو نگران خیره‌سری‌های پسرش شد و پیشنهاد کرد گرگین با تجربه همسفرش بشه. اما وقتی رسیدند گرگین به خاطر هیبت گرازها جا زد و بیژن رو تنهایی جلو فرستاد. بیژن هم دلاورانه گرازهای زیادی رو شکست داد. گردآفرید جنگجوی قدرتمند و زیرک سپیددژ و دختر گژدهم بود که با سهراب مبارزه کرد و شکست خورد، اما با هوشمندی از چنگش گریخت. سهراب پسر رستم و تهمینه اهل سمنگان. او هیچ وقت پدرش را ندیده بود و ازش فقط مهره‌ای به نشانه داشت که به بازوش می‌بست. در 10 سالگی از مادرش در مورد پدر پرسید و چون شیفته زور و توانایی رستم شد، تصمیم گرفت ایران و توران رو فتح کنه تا رستم به تخت پادشاهی بشینه.
پس اول با سپاه تورانیان به ایران حمله کرد، اما در یک تراژدی توسط پدر بیخبر خودش کشته شد. کاوه آهنگر پدری زحمتکش و داغ دیده در دوران حکومت ضحاک ماردوش برای شکایت از شاه ظالم به قصرش رجوع میکنه. ضحاک که روزانه مغز دو جوان بیگناه رو خوراک مارهای روی دوشش میکرده، با دیدن پدری که برای پسگیری پسر اسیرش اومده، استشهادنامه‌ای برای اثبات خوشنیتی خودش جلوی کاوه میذاره. اما کاوه به شهر میره و اعتراضش به حکومت رو جار میزنه. موج معترضین انقلاب بزرگی رو شکل میده که کاوه و پسری به نام فریدون رهبریش میکنن.